Hello. سلام. We are in the Jesus series in John chapter 7. انجیل یوحنا باب 7 هستیم و داستان زندگی عیسی رو داریم ادامه میدیم. Remember the last 2 or 3 videos it's been looking at Jesus going up to Jerusalem. اگه یادتون باشه توی 2 یا 3 ویدیوهای آخر دیدیم که عیسی داره به سمت اورشلیم میره. And 2 videos ago we saw how his brothers went up first but he went up later in secret. و بعد توی 2 ویدیوهای اخیر با هم خوندیم که برادرانش به سمت اورشلیم میرن ولی عیسی به صورت مخفیانه به سمت اورشلیم حرکت میکنه. And they're going up for the Feast of Tabernacles, which is 6 months before his crucifixion. و اینها دارن میرن به سمت اورشلیم برای انجام مراسم عید خیمه ها که 6 ماه قبل از به صلیب کشیده شدن عیسی هستش. So let's read verse 10. بیاین آیه 10 رو با هم بخونیم. یوحنا باب 7 صفحه 1389. اما پس از آن که برادرانش برای آن عید رفتند خود نیز رفت، اما نه آشکارا بلکه در نهان. So we see he goes up separately in secret. پس میبینیم که عیسی به صورت مخفیانه و جدای از برادراش به اون سمت میره. And we know one of these reasons, which we read in verse 1 of chapter 7, was that the Jewish leaders were trying to kill him. و یکی از اون دلایلی که چرا عیسی اینطوری مخفیانه و جدای از باقی برادراش میره رو تو آیه 1 همین باب خونده بودیم که به خاطر رهبرای یهودی بود که میخواستن بکشنش. Now let's read verse 11. حالا بیاین آیه 11 باب 7 رو بخونیم. پس یهودیان هنگام عید او را جسته میپرسیدند آن مرد کجاست؟ So the Jewish leaders were expecting Jesus to come to the festival. پس یعنی رهبرای یهودی انتظار این رو داشتن که عیسی بیاد برای این عید. And they were looking out for him and watching. و اونجا منتظرن که عیسی رو پیدا کنن و دنبالشن که پیداش کنن. Remember, they hated him. He was very famous and they hated him. یادمون باشه که عیسی بین مردم خیلی معروف شده بود و یهودی ها هم رهبرای یهودی هم متنفر بودن ازش. And it seems that everyone was talking about Jesus and would he come. و به نظر میرسه که اینجا هم الان همه در انتظار عیسی هستن و دارن فکر میکنن که آیا عیسی میاد یا نه. Look at verse 12. حالا آیه 12. و درباره او بین مردم همه بسیار بود. بعضی میگفتند مردی است نیک، اما بعضی دیگر میگفتند نه، بلکه مردم را گمراه میکند. So all the crowd are discussing him and some are saying he's good and some are saying no he's not. پس همه آدمای اونجا دارن در مورد عیسی با هم صحبت میکنن. یه سریا میگن عیسی آدم خوبیه و بعضیا میگن نه. So Jesus is the talk of everyone. پس یعنی عیسی سر زبون همه آدمای اونجاست. Look at verse 13. حالا آیه 13 رو میخونیم. لیکن چون از یهودیان میترسیدند هیچ کس درباره او آشکارا سخن نمیگفت. We can see what sort of atmosphere it was. اینجوری متوجه میشیم که جو اونجا چجوری بوده. Everyone was so scared of the leaders they didn't want to mention Jesus' name out loud. همه آدمای اونجا انقدر از رهبرهای یهودی میترسیدن که دوست نداشتن اسم عیسی رو بلند بگن که به گوش دیگران برسه. Even those who were against him didn't want to speak out loud because they were so scared of the leaders. حتی اونهایی که برخلاف عیسی بودن و باش موافق نبودن هم باز میترسیدن بلند در موردش صحبت کنن به خاطر ترسی که از رهبرهای یهودی داشتن. What a horrible atmosphere in the city. ببینید که چقدر جو در این شهر فوق‌العاده بد بوده. And Jesus comes in secret. و عیسی هم به صورت مخفیانه میاد به این شهر. But then suddenly reveals himself. ولی بعداً خودش رو به صورت ناگهانی خودش رو آشکار میکنه همه. Verse 14 and 15. آیات 14 و 15. اما چون نیمی از عید گذشته بود عیسی به صحن معبد آمد و به تعلیم دادن آغاز کرد. یهودیان در شگفت شده میپرسیدند این مرد که علم دین نیاموخته چگونه میتواند از چنین دانشی برخوردار باشد؟ So Jesus suddenly halfway through the feast starts teaching. پس از وسطای اون جشن بود که از اون عید بود که عیسی میاد و شروع میکنه به تعلیم دادن. And it says the Jewish leaders were amazed. و بعد میگه که رهبرای یهودی شگفت زده شده بودن از تعالیمش. Jesus hadn't been trained like a mullah or a doctor of the law in all going to university for religious things. عیسی مثل رهبرهای مذهبی و مثل حالا یک ملا که مذهب رو دین رو به درستی یاد گرفته و تعلیم دیده تعلیم ندیده بود، یعنی به مدرسه مذهبی یا به دانشگاهی نرفته بود. But he is teaching and it's clearly powerful deep stuff because they're amazed. ولی اینجا داره تعالیمی که واقعا عمیق و پر از جزئیات هستش و اونها با شنیدن چنین تعالیم خوب و درستی شگفت زده شدن.
And they start saying, well, how can he teach like this? He's never had any training. و بعد از خودشون میپرسن چطور این شخص میتونه چنین درسهایی رو بده، چنین تعالیمی رو بده، چون هیچ وقت خودش آموزشی ندیده. And maybe they're trying to undermine him in front of the people by saying he's not trained like we are. و شاید هم با این رفتار میخوان کاری بکنن که مردم دست کمش بگیرن یا جایگاه عیسی تو ذهن مردم پایین تر بیاد، چون اینجوری دارن به مردم میگن که این آدم مثل ماها آموزش ندیده تو بحث دین و مذهب. But Jesus has the perfect answer. ولی عیسی بهترین جواب رو اینجا بهشون میده. Verses 16 and 17. آیات 16 و 17 رو میخونیم. عیسی در جواب ایشان گفت تعالیم من از خودم نیست بلکه از اوست که مرا فرستاده است. اگر کسی به راستی بخواهد اراده او را به عمل آورد در خواهد یافت که آیا این تعالیم از خداست یا من از خود میگویم. Jesus says, well, because I'm only teaching what God has told me. عیسی بهشون میگه که چون من تنها چیزایی رو دارم اینجا بهتون تعلیم میدم که عیسی خدا به من تعلیم داده. We know Jesus and God spoke to each other. این رو میدونیم که خدا و عیسی با هم دیگه صحبت میکردن. And Jesus is saying, well, my teaching comes directly from God. These are not my words. I'm teaching what God told me to. اینجا هم عیسی داره میگه که هر چیزی که من اینجا دارم بهتون تعلیم میدم از خدا گرفتم. اینها حرفهای خود من نیست. خدا به من اینها رو یاد داده. And then in verse 17 he shows how unspiritual they were. و بعد توی آیه 17 هم بهشون نشون میده، ثابت میکنه که چقدر اینها آدمای معنوی و روحانی نیستن. Because he says to them, those who are really spiritual will understand my teaching and that it comes from God. چون توی آیه 17 هم میگه کسی که واقعا معنوی و روحانی باشه متوجه میشه که تعالیم من از خدا گرفته شده. It's not obvious to them that his teaching is good, and so by that they're showing that they don't really follow God. They don't know God. چون اینها متوجه نشدن که تعالیم عیسی از سمت خداست و حرفهایی که به زبون میاره حرفهای خداست و با این کار دارن نشون میدن که واقعا خدا رو درک نکردن و خدا رو به درستی دنبال نکردن. In verse 18. حالا آیه 18 رو میخونیم. آنکه از خود میگوید در پی جلال خیشتن است، اما آنکه خواهان جلال فرستنده خیش است راستگوست و در او هیچ ناراستی نیست. He says, look, someone who speaks their own words is looking to glorify themselves. عیسی میگه که کسی که بخواد حرف خودش رو به زبون بیاره به دنبال اینه که بخواد به خودش جلال بده. But someone who speaks someone else's words is looking for glory for that person. ولی کسی که کلام شخص دیگه ای رو به زبون بیاره دنبال جلال دادن به اون شخص هستش. So he says, I'm looking for God's glory. You're looking for your own glory. پس با این حرف داره بهشون میگه که من با حرفایی که به زبون میارم میخوام به خدا جلال بدم، ولی شما فقط دنبال این هستین که خودتون پل جلال بشید. He's really criticizing them. اینجا واقعا داره ازشون انتقاد میکنه. And then verse 19. حالا آیه 19. آیا موسی شریعت را به شما نداد اما هیچ یک از شما بدان عمل نمی کند؟ از چه رو کمر به قتل من بسته اید؟ So he tells them, look, you say you keep Moses' law, but you're not really. پس عیسی بهشون میگه که شما همش میگی که ما شریعت موسی رو داریم عملی میکنیم ولی این کارو نمیکنید واقعا. And then in front of everyone he says to them, why are you trying to kill me? و بعد جلوی همه بهشون میگه که چرا اصلا دارین تلاش میکنید من رو بکشید؟ He challenges them in front of everyone. یعنی جلوی همه اون رهبرای مذهبی داره اینجوری به چالش میکشه. And verse 20 is interested. آیه 20 جالبه. مردم پاسخ دادند تو دیو زده‌ای، کیست که در پی کشتن تو باشد؟ So some in the crowd mock him and say, no one's trying to kill you. پس یه سری ها که تو اون آدما هستن عیسی رو مسخره میکنن و اینجوری میگن که هیچ کس دنبال کشتن تو نیست. So we can see that lots of the crowd were against Jesus and thought that he was mad. پس میتونیم اینجوری متوجه بشیم که خیلی از آدمایی که اونجا بودن بر ضد عیسی بودن و فکر میکردن عیسی دیوونه شده. Even though they were all terrified of the leaders, they were still saying they thought Jesus was mad. It's very strange behavior from the crowd. با وجودی که خیلی هاشون حتی از رهبرای مذهبی هم میترسیدن ولی باز هم فکر میکردن عیسی دیوونه شده و برخلاف عیسی بودن. Maybe they're trying to show to the leaders that they're with them and not with Jesus. و شاید اینجوری دارن تلاش میکنن به رهبرای مذهبی نشون بدن که با عیسی نیستن و با همراه با رهبرای مذهبی هستن و طرف اونا هن. And Jesus tries to teach all of them the correct way to think.
و عیسی تلاش میکنه تا راه درست فکر کردن رو به همه اون آدما یاد بده. Verse 21. آیه 21 رو میخونیم. عیسی در پاسخ ایشان گفت من یک معجزه کردم و شما همگی از آن در شگفت شده اید. Now Jesus is referring back to John chapter 5 where he healed the man who couldn't walk. وقتی اینجا در رابطه با معجزه حرف میزنه داره اشاره میکنه به یوحنا باب 5 که عیسی مردی رو که نمیتونست راه بره رو شفا میده. And if you remember, it caused lots of controversy because he did it on the Sabbath day. و اگه یادتون باشه اون کاری که عیسی اون موقع کرد و اون مرد رو شفا داد باعث مشکلات زیادی شد و بحثای زیادی پیش اومد چون این کار رو توی روز شبات انجام داده بود. And even though it was clearly a wonderful thing he did, they said he was wrong because he healed someone on a day when they should be resting. و با وجود اینکه کاری که عیسی اونجا کرده بود یه کار درستی بود و یه شخصی رو شفا داده بود و بهش کمک کرده بود ولی با این حال مردم میگفتن کارت اشتباهه چون اون کار رو تو روز شبات انجام داده بود و فقط داشتن باهاش مخالفت میکردن. They were showing how wrong they had got things. اینجوری دارن نشون میدن که چقدر اشتباه همه چیز رو متوجه شده بودن. And Jesus shows them this in verses 22 and 23. و عیسی هم توی آیات 22 و 23 این موضوع رو بهشون نشون میده. موسی حکم ختنه را به شما داد. البته این نه از موسی بلکه از پدران قوم بود و بر این پایه در روز شبات نیز پسران را ختنه می کنید. پس اگر انسان در روز شبات نیز ختنه می شود تا شریعت موسی شکسته نشود چرا خشمگینید از اینکه تمام بدن انسانی را در روز شبات سلامتی بخشیدم؟ So let's explain what he's saying. بیاین اینجا توضیح بدیم چی داره میگه عیسی. Under the law, Jewish boys got circumcised on the 8th day. طبق شریعتی که در عهد عتیق بود پسران یهودی تو روز 8 تولدشون یعنی 8 روز بعد از تولدشون ختنه می‌شدن. That was a command from God. این یک فرمانی بود که خدا بهشون داده بود. But children are born every day. و خب هر روز هم بچه‌ها هر روز به دنیا می اومدن. And sometimes 8 days after a child is born would fall on the Sabbath. و چون هر روز نوزادانی به دنیا می اومدن بعضی وقتا 8مین روز بعد از تولد یک نوزاد می افتاد روز شبات. And on those Sabbath days they would still circumcise even though it was technically doing work. و به خاطر اینکه قانون ختنه کردن این بود که باید یک نوزاد 8 روزه ختنه بشه باز هم اون کار رو اگر اون روز 8 می افتاد روز شبات انجام میدادن و با وجود اینکه انجام ختنه یک کار محسوب می شده در روز شبات. Because they wanted to follow God properly. با وجود این حال تو روز شبات اون کار رو انجام میدادن چون میخواستن قانون خدا رو به درستی انجامش بدن. And Jesus says if you're willing to work on the Sabbath under the correct circumstances, why are you angry at me because I healed someone completely on the Sabbath? عیسی هم اینجا بهشون میگه که اگر شما راضی هستید که تو روز شبات چنین کاری رو انجام بدین چون خدا بهتون گفته چرا پس با من مخالفین که توی روز شبات یک شخصی رو به صورت کامل شفا دادم؟ They were so obsessed with these little laws they couldn't see the bigger picture. انقدر اونها وسواس به خرج میدادن با این قوانین ریز که یک تصویر کاملی از کل هدف خدا به چشمشون نمی اومد و این رو نمیتونستن درکش کنن. Look at verse 24. حالا یه 24 رو میبینیم. به ظاهر داوری مکنید بلکه به حق داوری کنید. He says, look, you're so obsessed with these little things, it's hiding who I am and what I'm doing. بهشون میگه شما انقدر درگیر این قوانین ریز هستین و سر اونها وسواس به خرج میدین که من رو دیگه نمیتونید ببینید که من چه کسی هستم و چه کاری دارم میکنم. It's like he says, look, take a step back and just look at everything I'm doing, everything I'm saying. اینجوری داره بهشون میگه که نگاه کنید ببینید من چه کاری دارم انجام میدم. And if you do that and really look honestly at what I'm doing, it is clear I am from God. اگر واقعا این کارو بکنید و واقعا به کارهایی که من دارم براتون انجام میدم نگاه کنید متوجه میشین که کارهای من و حرفایی که میزنم همش از سمت خداست. And this showed their problem. و این نشون میده مشکل این آدم‌ها چی بوده. They were so obsessed with the tiny little laws of their religion they couldn't see clear as day Jesus was there from God. انقدر خودشون رو درگیر این قوانین ریز کرده بودن که نمیتونستن چنین چیز واضحی رو ببینن که عیسی واقعا از سمت خداست. How frustrating this must have been for Jesus. فکر کنید که چقدر این قضیه باعث ناراحتی عیسی میشده.
And let's look at verse 25. حالا آیه 25 رو میخونیم. پس برخی از اورشلیمیان گفتند آیا این همان نیست که قصد کشتنش دارند؟ And again, it's strange that the crowd, a few verses earlier they were saying, you're mad, who's trying to kill you? But now they're saying, this is the man they're trying to kill. خیلی عجیبه. چند تا آیه قبلتر از این خوندیم که آدمایی که تو اون جمعیت بودن میگفتن که دیوونه شدی، کی میخواد اینجا تو رو بکشه؟ و الان میخونیم یه سریای دیگه دارن میگن که آیا این همونیه که قصد کشتنش رو دارن؟ It just shows what a horrible, messed up atmosphere it was in Jerusalem. فقط داره اینجوری نشون میده که این چه جو بد و خرابی داشته اورشلیم. Full of confusion because people wouldn't simply just look plainly at Jesus. پر از سردرگمی بوده بین مردم، چون آدما واقعا ساده به عیسی نگاه نمی‌کردن که عیسی رو درک کنن، ببینن چی کار داره میکنه. And we'll, in the next video, pick up from this point and start looking at what Jesus says to them in response to this. از توی ویدیوی بعدی از اینجا به بعد رو ادامه میدیم و میبینیم که چه چیزهایی به مردم میگه. When he starts to talk about what it really is to know him. و با هم بیشتر در رابطه با این صحبت میکنیم که واقعا شناخت عیسی به چه معناست و عیسی چجوری ازشون این رو میخواد. But I think it's helpful what we've looked at because it shows just what a horrible and strange place Jerusalem was when Jesus was there. اینجوری تا اینجا متوجه میشیم که چقدر جو اورشلیم اونجا بد بوده و تو چه شرایط بدی عیسی مجبور بوده اونجا بره. Having to go there in secret, all the people being scared of the leaders. مجبور بوده مخفیانه به اون شهر بره. همه مردم از رهبرای یهودی میترسیدن. Some people saying he's mad, some people not. یه سریا میگن عیسی دیوونه شده، یه سریا میگن نه. But he kept just the same message the whole way through. ولی با وجود تمامی این شرایط عیسی همش داره همون پیام و حرف همیشگیش رو بهشون میزنه. He said, just look at what I'm doing, listen to what I'm saying. If you really know God, you will know I am from God. بهشون میگه که فقط نگاه کنید ببینید من چی کار دارم میکنم. به حرفای من با دقت گوش بدین. اگر به من نگاه کنید، اگر واقعا خدا رو بشناسین، متوجه میشین که منم از سمت خدا اومدم. And the same message comes to us today. و همین درس رو، همین پیام به ماها هم امروزه داده میشه. Our role for ourselves and in preaching is just to make people look at Jesus. اینکه نقش ما وقتی میخوایم به دیگران بشارت بدیم اینه که کاری کنیم مردم خود عیسی رو ببینن و دنبال پیدا کردن عیسی باشن. Just to look at his example, look at what he said and did. به مثالهایی که از خودش به جای گذاشت نگاه کنن، به کارهایی که عیسی انجام داد نگاه کنن. And if someone truly looks at Jesus, they will see the truth that he is from God. اگر یه شخصی واقعا به عیسی رو ببینه و عیسی رو بشناسه، متوجه میشه که عیسی واقعا از سمت خدا اومده. Thank you. مرسی.